دادگاه ناحیه سینای شهر دوشنبه روز 8 ینور ساکن ترسونزاده آدینه حیدرова را با جرم باسبزی قصداً دراندن پرده بکارت جیان خردسالش مه سال تولدش 2016 به 11 سال و 6 ماه زندان محکوم کرد. این یکی از پرسر و صداترین پرونده های سال گذشته در تاجیکستان بود که تفتیشش تنها بعد دخالت رئیس مجلس ملی رستم امامعلی از جا جنبید. دادستان کل تاجیکستان روز 12 ینور بر اساس نتیجه های تفتیشات خبر داد که حیدرova آدینه عبداللهیونا صبح 1 اوگوست سال 2020 از حضور نداشتن دیگر اعضای عائله‌شان استفاده برده در منزل استقامتیشان واقع در شهر ترسونزاده یک عدد محصولات پولیزی سبزی را گرفته به حجره خواب خردسال مه در آمده به عضو زنانه آخرین سبزی را وارد کرده به عضوهای تناسل و سلامتیش ضرر وزمین جسمانی رسانیده است. جراحت‌های برداشته خردسال مه به مثل صدمه همبستگی درجه وزنین، زخم دریده پرده بکارت و محبل، خونروی شدید بیرونه به ضرر وزنین به سلامتی منسوب بوده است. مادر مه که از شوهرش جدا شده بود تابستان سال گذشته دخترش را برای عیادت به خانه خویش تبار شوهرش آورده بود. بیخبر از آن که نسبت به کودک معصوم چنین یک کردار گوش ناشنید را روا می‌بینند. دادستانی گفت قصد آدینه حیدرova از این عمل بد برای پنهانی پرده بکارت جیان خردسالش مه را ویران نموده در آینده نامبرده را همچون بی‌راه در نزد جمعیت معرفی ساخته باید را به مادر وی تأثیر روحی و روانی رسانیدن بوده است. این قضیه را در اول ماه سپتامبر فعال جمعیتی زلفیه رحمتova با نشر ویدیوی خویشاوندان کودک جبری دیده رسانه‌ای کرد. به دنبال روز 11 سپتامبر رئیس مجلس ملی تاجیکستان رستم امامعلی در یک جلسه کاری از مقامات طلب کرد که این پرونده را به طور فراگیر تفتیش کنند و خود همان روز دادستانی کل تاجیکستان در پی سپارش رستم امامعلی خبر داد که در رابطه با این قضیه حیدرova آدینه و برادر 23 ساله او محمدجانov محمدجان دستگیر شدند.